سلام به تمام شما دوستای عزیز، خدا کنه هر جای هستید سلامت باشین و بیننده یکی دیگه از برنامه های من از طریق کانال یوتیوب زهرا نوری کوکینگ. و خواستم که امروز از شهر آنوفر یک ولاگ جور کنم که نزدیکترین شهر در جایی که من بود باش میکنم نزدیکترین شهر است و خواستم که از این شهر در شما ولاگ جور کنم و مخصوصا از دکانهای افغانی که لباسهای افغانی با حجاب زیادتر پیدا میشه میخوایم داشتم نشان بیتم و از مغازه ها، از فروشگاه ها و از لوازم آرایش، همه از اینها را ما داشتم میخوایم یک ولاگ بگیرم و فراموش نکنین اگر تا حال چینل سابسکرایب نکنین سابسکرایب کنین تا که ویدیوهای بعدی را همچنان بیننده بشین و تا آخر ویدیو را مرا همراهی کنین و همراه از من باشین که من امروز کجا میرم و چی میخرم چی میکنم، مرا تا آخر بیننده بشین. بینندای عزیز، در این قسمت از آنوفر یک بازاری به نام مشهور در نام شوتسینفست، بسیار بازار کلان است دیگه. نمیفهم که امروز آیا هست نیست به خاطر کرونا، یعنی معلوم نیست. من اینجا آمادم کوشش میکنم اگر بود تا شما ویدیو میگیرم و همراه شما هم شریک میسازم. در این قسمت آمادیم، فعلا خودتون معلوم نمیشه، فکر نکنم. هم تو برد پیش بند است. متاسفانه دوستای عزیز که بازار بند بود دیگه. زیاد بازاری مرا خوب و بزرگ بود، اما
مقبول. خواستم که از اینجا بهشون یک ویدیو بگیرم و خدا کنه خوششون بیاد، از بازار نشد و کوشش میکنم که در دکانهای افغانی برم و از اینجا یگان مواده و یگان خوراک کباب بسیار بهشون نشان بدم. دیگه میگریم که امروز کجا بریم، چی میکنیم، دیگه کافی بریم دیگه. سلام دوستای عزیز، امید که همه جور صحتمند باشید. دیگه امروز خواستیم از چینل زهرا نوری یک ویدیو از شما بگیریم، یک ولاگ دیگه از آنوفر. دیگه این دریا نام داره امتحان. اینجا دریای کلان است. در وقتی که گرمی باشه اینجا مردم خیلی جمع میشن. امروز از خاطر اینکه هوا سرد است شما ویدیو رو میتونید از دو طرف اصراف ببینید. دوستای عزیز، انتهای عزیز خیلی دور است، شاید می‌بینید در انتهای عزیز دیگه ببینیم چی میشه انشالله. یک کانتین است که میتونه از اینجا قهوه، چای و آیس کریم و بعضی مواد های خوراکی دیگه هم موجود است، میتونه که از اینجا بگیریم.